سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. اگه دلتون میخواد بامیه درست کنی اما فکر میکنی طرز تهیهش خیلی سخته، پس این ویدیو رو حتما ببینید. مرحله به مرحله با من همراه باشین تا این بامیه های ترد و خوشمزه رو درست کنیم. قبل اینکه آموزش بامیه رو ببینیم، طرز تهیه این شربت با کیفیت هم بهتون آموزش میدم تا ازش برای تهیه بامیه ها استفاده کنید. مواد لازم برای شربت بامیه یا همون شربت بار: شکر 2 پیمانه، آب 1 پیمانه، جوهر لیمو 1/4 قاشق چایخوری، پودر هل 1/2 قاشق چایخوری، پودر زعفران 1/4 قاشق چایخوری، گلاب 4 قاشق غذاخوری، آب لیمو 1 قاشق غذاخوری. مواد لازم برای تهیه بامیه: آب 1 لیوان، آرد 1 لیوان، عسل یا شربت بار 2 قاشق غذاخوری که همین الان قراره با هم آموزشش رو ببینیم. کره 50 گرم در دمای محیط، تخم مرغ 2 عدد اندازه بزرگ و وانیل 1/2 قاشق چایخوری. اول میریم سراغ تهیه شربت بار. یک قابلمه نسبتاً کوچیک رو میذاریم رو حرارت ملایم، 1 پیمانه آب و 2 پیمانه شکر و 1/4 قاشق چایخوری جوهر لیمو رو اضافه میکنیم و اصلا هم نمیزنیم تا زمانی که بجوشه و شکر کاملا داخل آب حل بشه. حین اینکه شکر داره حل میشه 2-3 بار با یه براش از آب لیمو بزنیم به دیواره های قابلمه تا مانع شکرک زدن شربت بشه. اگه احساس کردین نیازه که شکر رو کمی هم بزنید، با یه قاشق چوبی از کناره ها خیلی آروم شکر رو بیارین وسط ظرف، اما زیاد هم نزنین و اجازه بدین شکر خود به خود کاملا حل بشه. خب الان دیگه شکر کاملا حل شد و مواد به جوش اومده. بهش 4 قاشق غذاخوری گلاب و نصف قاشق چایخوری پودر هل و 1/4 قاشق چایخوری زعفرون رو اضافه میکنم و هم میزنم و اجازه میدم 10 دقیقه بجوشه تا شربت قوام بیاد. اگه میخواین بامیه هاتون براق‌تر بشن میتونین 1 قاشق غذاخوری گلوکوز هم بهش اضافه کنید. البته اضافه کردن گلوکوز کاملا اختیاریه. بعد 10 دقیقه شعله رو خاموش میکنم و برای تست کردن شربت مقداری از شربت رو میریزم داخل ظرف و ظرف رو کج نگه میدارم. اگه شربت خیلی آبکی نبود و مقداری غلیظ بود یعنی شربتمون آماده است. نباید بذارین خیلی غلیظ بشه چون بعد خنک شدن غلظتش بیشتر میشه و احتمال داره بامیه شکرک بزنه و نباید شربتمون خیلی رقیق باشه چون باعث میشه بامیه هامون نرم و خمیر بشن. خب بعد خنک شدن باید غلظت شربت در این حد باشه، مثل عسل روون. تا شربت کاملا خنک بشه بریم سراغ درست کردن بامیه. برای تهیه بامیه 50 گرم کره رو به همراه 1 لیوان آب و 2 قاشق غذاخوری از شربت باری که درست کردیم میذاریم رو حرارت ملایم تا کره کاملا آب بشه و آب شروع کنه به جوشیدن و از کناره ها گل زدن. بعد به یکباره 1 لیوان آرد رو بهش اضافه میکنیم و سریع هم میزنیم تا مواد یه دست بشه. باید 7 الی 10 دقیقه مدام هم بزنیم و با حرارت بسیار ملایم تفت بدیم تا به اضافه خمیر کشیده بشه و یه خمیر کاملا نرم به دست بیاد که به این کار میگن داغ زدن. این مرحله خیلی مهمه و باید خمیر مدام هم زده بشه تا بامیه هامون ترد بشن. بعد 7 دقیقه از رو حرارت برمیدارم میذارمش داخل یه ظرف تا زمانی که از دما بیفته و دیگه داغ نباشه. اما نباید اجازه بدین خیلی سرد شه، باید یه کوچولو گرم باشه چون اگه خیلی سرد بشه تخم مرغ جذب خمیر نمیشه.
حالا 2 تا تخم مرغ رو به همراه نصف قاشق چایخوری وانیل هم میزنم و اضافهش میکنم به خمیری که دماش نه خیلی سرده و نه خیلی گرم. حالا با چنگال خوب هم میزنم تا تخم مرغ جذب خمیر بشه. اگه داخل مواد خمیر گوله گوله مونده میتونیم با دست تمیز و شسته شده مواد رو 2 دقیقه ورز بدید تا تخم مرغ کاملا جذب خمیر بشه. بیشتر از 2 دقیقه لازم نیست ورز بدین. فقط در حدی که مواد یه دست رو چسبنده بشه کافیه. خب ماده بامیه‌مون الان دیگه کاملا آماده است. یکی از نشونه های آماده شدن مواد اینه که خمیر کش بیاد و چسبنده باشه. میتونید مواد رو بین 2 تا انگشتتون بگیرین و باز کنین. اگه کش اومد یعنی کاملا مناسبه. اگه مناسب نبود میتونید نصف یه تخم مرغ رو بهش اضافه کنین و دوباره مخلوطش کنین. حالا از یه ماسوره شکوفه استفاده میکنم و مواد رو میریزم داخل قیف. چون این خمیر یکم سخت از قیف بیرون میاد میتونید از یک قیف ضخیم‌تر یا از 2 تا قیف استفاده کنید. حالا قبل اینکه ظرف رو بذاریم رو حرارت مقدار نسبتاً زیاد روغن رو میریزم داخل ظرف و بامیه رو به کمک قیچی که نوکش رو با روغن چرب کردم داخل روغن سرد به اندازه دلخواه شکوفه میزنم. ظرف رو کاملا پر نمی کنیم و اجازه میدیم یکم فضای خالی بمونه چون قراره حجم بامیه هامون بیشتر بشه. حالا بامیه ها رو میذارم رو حرارت ملایم تا سرخ بشن و کاملا مغز پخت بشن. بعد اینکه روغن داغ شد بامیه ها میان روی سطح روغن و کم کم پف میکنن. بهتره فعلا بهشون دست نزنین تا یکم خودشون رو بگیرن و سفت‌تر بشن. بعد اینکه بامیه های کم سرخ شدن و سفت‌تر شدن میتونید خیلی آروم بامیه ها رو زیر و رو کنید تا هر 2 طرفشون سرخ بشه. به هیچ عنوان حرارت رو زیاد نکنید چون باعث میشه داخل بامیه ها خمیر بمونه. مرحله آخر سعی کنید مدام بامیه ها رو زیر و رو کنید تا یه دست و همرنگ سرخ بشن. خب بامیه هایی که به رنگ دلخواهتون رسیدن برشون دارین و همین لحظه که داغه داخل شربتباری که خنک شده بریزین و بذارین حدود 1 دقیقه داخل شربتبار بمونه. بعد از داخل شربتبار برش دارین و بذارین رو صافی آبکش تا شربت اضافیشون بره. از این روغن تا گرمه استفاده نکنین و اجازه بدین کاملا خنک شه و بعد سری بعدی بامیه ها رو آماده کنین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.